6 کاری که اگر انجامش بدیم ماشین لباسشویی پرکاربردترین وسیله آشپزخونه ما کمتر خراب میشه و لباس‌ها رو تمیزتر میشوره. سلام، حسن هستم، کانال اسکیل دد رو مشاهده میکنید. اولین کاری که باید انجام بدیم مطمئن بشیم که ماشین لباسشویی ما تراز هست. برای این کار میتونیم از یک تراز استفاده کنیم، مطابق تصویر بالا تراز رو روی ماشین لباسشویی قرار میدیم و اگر تراز نباشه پایه‌های زیرش رو اونقدر تغییر میدیم تا کاملا تراز بشه. تراز نبودن باعث میشه که در سرعت‌های بالا، خصوصا در موقعی که از خوشکن داره استفاده میکنه، به قطعات داخلی ماشین لباسشویی ما خسارت وارد بشه. مورد دوم این هست که درب ماشین لباسشویی رو بعد از اینکه از اون استفاده میکنیم به صورت نیمه باز بذارید که داخل اون رطوبت و نم باقی نمونه و به قطعات داخلی آسیب نزنه، ضمناً باعث ایجاد قارچ و کپک نشه. همونطوری که در تصویر بالا میبینید، در صورتی که در کاملا بسته بمونه احتمال اینکه قارچ و کپک درست بشه و به لاستیک‌های ماشین لباسشویی ما لطمه بزنه هست. اگر آشپزخونه شما این امکان رو نداره که درب اون رو به مدت طولانی باز بذارید، 1-2 ساعت اولیه تا خوش شدن لاستیک داخلیش و دیگه داخل اون سعی کنید اون رو به صورت نیمه باز بذارید. اگر بیشتر هم عجله دارید با یک دستمال خشک این لاستیک رو به خصوص این شیار داخلیش رو به طور کامل خشک بکنید که از ایجاد قارچ و کپک جلوگیری بشه. مورد سوم این که این لاستیک رو به صورت دوره‌ای تمیزش بکنید. اگر دیدید که روش مشابه تصویر بالا قارچ یا کپکی چیزی پیدا شده، چند تا دستمال کاغذی رو دور هم بپیچید و اون آغشته به سرکه و جوش شیرینش بکنید و داخل این شیار بذارید. چند ساعتی دربش رو ببندید. این باعث میشه که تا حد زیادی قارچ و کپک ها از بین بره. ضمناً هر از گاهی اون لاستیک رو مطابق فیلم بالا باز بکنید و چک بکنید که وسیله اون داخل نباشه. معمولاً چیزهایی که از جیف ها خارج میشه و سر و کلشون توی فیلترهای فاضلاب خروجی پیدا نمیشه، تو این لاستیکه گیر کردن و این کمک میکنه وسایلی گم شده‌ای که داخل جیبمون بوده پیدا بشه و ضمناً سوراخ‌های خروجی آب گرفته نشه که همیشه داخل این لاستیک خشک بمونه. مورد چهارم این هست که به صورت دوره‌ای این دیگه داخلی و این قسمت ورودی مواد شوینده و شیلنگ‌های داخلی شسته بشن. برای این کار حدود 1.5 لیتر سرکه صنعتی رو داخل خود دیگ میریزیم و 2 تا قاشق جوش شیرین هم قسمتی که مواد شوینده هست میریزیم و اون رو با یک برنامه شستشوی آب گرم که نحوه انتخاب آموزش آب گرم رو میتونید داخل این فیلم بالا مشاهده بفرمایید استفاده میکنیم و دیگ رو به طور کامل شستشو میدیم. ضمناً بد نیست که ضمن شستشو این فیلتر خروجی هم مطابق فیلمی که لینکش رو در بالا مشاهده میفرمایید باز بشه و تمیز بشه. در این صورت مطمئن میشیم که لباسای ما تمیزتر شسته میشن و پمپ تخلیه آب ماشین لباسشویی هم سالم‌تر میمونه. مورد پنجم این که سعی کنید از مواد شوینده استاندارد استفاده بکنید. ریختن مازاد مواد شوینده و مواد شوینده غیر استاندارد باعث میشه به قطعات داخلی ماشین لباسشویی ضربه وارد بشه. قبل از اینکه ششمین مورد رو خدمتتون عرض کنم، اگر تا اینجای ویدیو براتون مفیده محبت کنید اون رو لایک بفرمایید. ششمین مورد نگهداری این هست که گرچه این امکان وجود داره مثلا این ماشین 9 کیلویی هست ما واقعا 9 کیلو داخل اون لباس بریزیم، ولی خیلی توصیه میشه که مقدار بهش تخفیف بدیم و کامل دیگه اون رو پر نکنیم. همیشه یک مقدار از دیگ رو خالی بذارید، چون خصوصا در زمانهایی که ماشین در حال آبگیری هست و سرعت گاهن به 1400 دور در دقیقه میرسه، آسیب به قطعات داخلی و خود دیگ وارد نشه. ممنون از همراهیتون. اگر این دست ویدیو براتون مفیده و تا کنون همراه نبودید محبت کنید سابسکرایب بکنید و زنگوله نوتیفیکیشن رو بزنید که ویدیوها رو از دست ندید. این کانال پر از ویدیوهای آموزشی در مورد کارهای روزانه یک پدر یا سرپرست خانواده هست. اگر علاقه‌مند هستید ما رو دنبال کنید. این که بالا رو که ملاحظه می‌فرمایید نگهداری وسایل منزل هست. اگر دوست داشتید اون رو هم ببینید و هر گونه نظر، پیشنهاد، انتقادی در مورد این ویدیو دارید محبت کنید در قسمت کامنت ها بنویسید. 2 تا ویدیو رو که فکر می‌کنم محتواش به این ویدیو نزدیکتر باشه در پایان لینک کردم. ممنون که همراه هم هستید.